This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 48. Exercise 48. به فارسی بنویسید. Put into Farsi. شما فردا شب کجا هستید؟ شما فردا شب کجا هستید؟ او کی به خانه ما می آید؟ او کی به خانه ما می آید؟ اونا کی اینجا هستند؟ اونا کی اینجا هستند؟ تو کی خانه هستی؟ تو کی خانه هستی؟ گربه من زیر میز می نشیند. گربه من زیر میز می نشیند. شما کی از فرانسه آمدید؟ شما کی از فرانسه آمدید؟ او کی از انگلیس می آید؟ او کی از انگلیس می آید؟ شما کی خرید می روید؟ شما کی خرید می روید؟ شما کجا می نشینید؟ نزدیک درخت سیب یا دور از آن؟ شما کجا می نشینید؟ نزدیک درخت سیب یا دور از آن؟ دوست شما چی می خرد؟ مرغ یا ماهی یا بوقلمون؟ دوست شما چی می خرد؟ مرغ یا ماهی یا بوقلمون؟ خانم من 3 کیلو سیب زمینی و 1 کیلو گوشت گوساله خرید. خانم من 3 کیلو سیب زمینی و 1 کیلو گوشت گوساله خرید. زن من 3 کیلو سیب زمینی و 1 کیلو گوشت گوساله خرید. زن من 3 کیلو سیب زمینی و 1 کیلو گوشت گوساله خرید. سیب زمینی ارزان بود ولی گوشت گوساله خیلی گران بود. سیب زمینی ارزان بود ولی گوشت گوساله خیلی گران بود. چرا سیب زمینی خیلی ارزانتر از گوشت گاو است؟ چرا سیب زمینی خیلی ارزانتر از گوشت گاو است؟ چرا آنها هر سال به آمریکا می روند؟ چرا آنها هر سال به آمریکا می روند؟ چرا شما دیر می آیید و زود می روید؟ چرا شما دیر می آیید و زود می روید؟ شما روی چی می نشینید؟ شما روی چی می نشینید؟ شما چطور تا اینجا آمدید؟ شما چطور تا اینجا آمدید؟ من تا ساعت 9 شب در مدرسه بودم. من تا ساعت 9 شب در مدرسه بودم. من کمی کره از مغازه پدر شما می خرم. من کمی کره از مغازه پدر شما می خرم. من یک کمی کره از مغازه پدرتان می خرم. من یک کمی کره از مغازه پدرتان می خرم. بیا نزدیک من بنشین. بیا نزدیک من بنشین. بیا بنشین نزدیک من. بیا بنشین نزدیک من. من خیلی کوتاهتر از برادر بزرگ شما هستم. من خیلی کوتاهتر از برادر بزرگ شما هستم.